بیاییم ما هم کوکی کرینکل درست کنیم. ما اینجا کره همدمای محیط داریم، آرد قنادی، پودر کاکائو، وانیل، بیکینگ پودر، تخم مرغ، شکر و پودر قند. کره همدم و محیطمون رو یه مقدار میزنیم باز بشه. توی این مرحله شکر رو بهش اضافه میکنیم. وقتی به این مرحله رسید تخم مرغامون رو اضافه میکنیم. همراه با پودر وانیل کاملا مخلوطش میکنیم. میزنیم تا شکر را آب بشه داخلش. بین هم زدن ها چندین بار دورگیری کنید تا مواد ته ظرف باقی نمونه. توی این مرحله آردمون رو با پودر کاکائو و بیکینگ پودرمون ترکیب میکنیم. مواد رو به مایعمون اضافه میکنیم. حتما از الک رد کنید چون دانه‌های کاکائو کاملا پودر نمیشه. از این مرحله به بعد فقط با لیسک مواد رو ترکیب میکنیم. اصلا از همزن استفاده نکنید. توی این مرحله دیگه از همزن استفاده نمی‌کنیم. مواد رو به این شکل مخلوط می‌کنیم تا به شکل یک خمیر منسجم در بیاد. وقتی مواد به این شکل در اومد و کاملا آرد و مواد دیگه با هم ترکیب شد و منسجم شد، داخل سلفان قرار میدیم و به مدت حداقل 1 ساعت داخل یخچال باشه. بعد از 1 ساعت خمیر رو از داخل یخچال خارج میکنیم. سلفانش رو باز میکنیم و داخل همون سلفان به قطعات 10 گرمی تقسیمش میکنیم. بعد از اینکه به قطعات کوچک تقسیمش کردیم، یه مقدار دستتون رو چرب کنید، خیلی نه. و دونه دونه اینا رو گرد کنید و داخل پودر قند بغلتید. و داخل سینی قرارش بدید.